بسم الله الرحمن الرحیم. به نام و یاد خدا. درس امروزی خود را در ادامه درس های گذشته آغاز نیم. درس امروزی ما یک موضوع تحت عنوان گزینه تحت عنوان سلز هستند. سل در اصل به معنای در زبان فارسی به معنای حجره معنا میدن و در اصل افکت خود را هم دقیقاً تاثیر خود را روی یک خانه یا یک سلی یا یک حجره در داخل اکسل میگذارن. و اولین گزینه‌اش که در اینجا شما به وضوح میبینین تحت عنوان insert هستن. insert به معنای درج کردن را میگن. شما در قسمت بخش insert در این قسمت اگر توجه داشته باشین البته اگر دراپ داون را ما باز کنیم گزینه های بیشتری میآید و بخش بعدی یا گزینه بعدی تحت نام دیلیت هستن در اینجا. و دیلیت وظیفه چی هستن که یک بخش برای شما بگیرن دیلیت کنن. در اینجا در حال حاضر ما یک از گزینه هایی که در اینجا داریم دیلیت هستن در اینجا. خب گزینه بعدی یا بخش بعدی تحت عنوان فرمت هستن که فرمت وظیفه‌اش چی هستن؟ قالب بندی مونن اونمو قسمتی از سل هایی که داخل اکسل هست. ما دقیقاً امروز به صورت عموم یا به صورت کلی روی عدمی چند موضوع میپیچیم و میبینیم که چه قسمی هستن و چه قسمی کار را انجام میدن. در قسمت بعدی یا بخش بعدی که در اینجا وجود دارن ما میاییم به صورت عموم توضیحات کلی از این بخش را کار. در قسمت اولی insert هستن. insert به صورت عموم در زبان فارسی به معنای درج کردن مینامیدن. insert cell یک خانه را درج کنن، insert row یک سطر را درج کنن و insert sheet یک شیت درج insert column sheet column یک ستون درج کنن و insert sheet یک شیت دیگر را در اینجا درج کنن. خب به خاطر چی استفاده میشن؟ یک زمان هستن که شما می نویسین که ID در اینجا ID name post salary overtime یعنی اضافه کاری و بعدا هم در اینجا میگذارین توتال. در اینجا چی باقی ماندن؟ میایم در اینجا تمام بخشا فکر کنیم که ما دیتای مورد نظر خود را پر کردیم. فرق ندارن شما آمدین آیدی مورد نظر را درج کردن. اگر شما خواسته باشین مثلا من در اینجا در اینجا درج میکنم یک عدد را و بعدا درکش میکنم به طرف پایین. حالا یک خانه یا یک بخشی یا یک نامی را درج کردیم میخوایم یک خانه را پایینتر یا بالاتر درج کنیم. شما میتونین که از قسمت چی استفاده کنین؟ insert رو. و به ترتیب یک سطر را برای شما اضافه میکنم. در صورتی که یک اون قسمت دچار مشکل شدین میتونین از این قسمت استفاده کنین. یکی و یک زمان هستن که شما میخواین بعد از سلری اوورتایم هستن. اوورتایم یک مسئله کاملا متفاوت هستن، اضافه کاری هستن که در اینجا بررسی میکنیم بعدن. حالا ما میخوایم که بر اساس ساعت اینا رو بررسی کنیم. ما میایم چی کنیم؟ حالا در اینجا یا در قسمت توتال اگر در قسمت توتال کلیک کنین میانی توتال و گزینه اوورتایم برای شما یک کالم درج میکنن. اگر روی اوورتایم درج کنین میانی سلری و اوورتایم برای شما درج میکنن. ما میخوایم در میانی اوورتایم و توتال برای ما یک کالم درج کنن. چی کار میکنیم؟ از اینجا میایم گزینه چی رو مد نظر میگیرم؟ از اینجا گزینه تحت عنوان insert sheet columns را و اینجا هم میگذارم hours یا hours. به این ترتیب یعنی تعداد ساعت هایی که اضافه کاری کردن چند است. به این شکل 2 ساعت اضافه کاری کردن، 10 ساعت اضافه کاری کردن در اینجا باید لیست شوند. خب اگر شما بیاین برعکس همین گزینه ها را انجام بدین، یک گزینه سل دارین که حالا در اینجا زیادتر چی استفاده نمیشن یعنی معلوم نمیشن. من خانه را برای شما رنگ کنم. در اینجا اگر ما بخوایم این بخش درج دیلیتش کنم بگویم که چی دیلیت سل، حالا برای شما یک همچون تولتیبی باز میشن که برای شما معلومات میدن. معلوماتش چی هستن؟ میگن که شیفت کنن سل را طرف لفت اپ رو و یا کالم. ما میگیم که در اینجا به صورت طرف لفتش شیفت کنن. زمانی کلیک کنم از اینجا یک خانه را کم کردن. چرا؟ به خاطر از اینکه یک سل را شما دیلیت کنین جایش سل دیگر میشه. و اگر اینسرت کنین یک سل دقیقاً هم به این ترتیب طرف رایت از این اینسرت کنین به این شکل برای شما همون خانه را پر میکنن. و قسمت بعدی که در اینجا هستن دیلیت چی هستن؟ دیلیت رو هستن. در صورتی که شما یک سطر را با رنگ متفاوت‌تر مد نظر من میگیرم در اینجا، اگر بخواین اینمی رو را دیلیت کنین چیکار میکنین؟ در اینجا میایین میگین که دیلیت رو، برای شما اون نمور رو دیلیت میشن. یک زمان هستن که یک رو اضافه هستن و یا یک رو کم هستن. و به می ترتیب اگر شما یک کالم رو مد نظر بگیرین یا ستون مد نظر بگیرین در اینجا
بیاین بخواین این بخش را دیلیت کنین، کالم به می ترتیب یک بخش کالمی را دیلیت میکنن به می ترتیب. قسمت دیگر را هم مد نظر بگیرین، تحت عنوان دیلیت شیت هستن. در صورتی که شما شیتی دور دارین، دوباره کلیک کنین روی شیت، برای شما یک وارنینگ، یک هشدار از طرف مایکروسافت اکسل میاد و در اینجا برای شما میگن که شما برنامه مایکروسافت اکسل را پرمننتلی، این دائمی دیلیت میکنین. آیا شما میخواین که ادامه بدین؟ ما میگیم بله. در اینجا مو شیت دیلیت کردن و دوباره در اینجا گزینه insert هم هستن. insert sheet، دوباره یک شیت دیگر را برای ما اضافه کردن. خب در قسمت بعدی یا بخش بعدی تحت عنوان فرمت هستن. فرمت به معنای قالب، یعنی شما میخواین یک قالب مشخص برای خود بسازین. حالا چه تعداد روی ما چقدر بلندیش باشن، چقدر کالم ما ارزش باشن، کدام روها نشان داده شوند، کدام روها نشان داده نشوند و شیت های ما با چه رنگ باشن و چه استایل باشن. دیگه این برمیگردن به خود شما و سلیقه شما که شما چه قسمی این بخشا را تنظیم کنین و ترتیب بدین. اولین گزینه یا اولین بخش که در اینجا دارین، ما میایم در قسمت گزینه تحت عنوان نام ها، از قسمت فرمت میگیم که رو هایت به صورت پیشفرض 15 هستن. شما اگر مد نظر بگیرین 20 و از اینجا اوکی رو بزنین، ببینین یک مقداری فاصله را زیادتر کردن. شما هم در سنتر بیارین به این شکل. به این شکل شما تانستین که یک مقداری یک خانه تحت این کالم چهارم را، روی چهارم را یک مقدار بلندیش را بالا ببرید. اگر شما یک زمان هستن که چی میخواین ایجاد کنین، یک حاضری ایجاد کنین، مثلا در اینجا آیدی مد نظر میگیرین و بعدا نیم مد نظر میگیرین. حالا در اینجا روزهایش هستن، روزهای هفته، مثلا شنبه و یک شنبه و دوشنبه یا حالا به می ترتیب. شما اینمی خانه ها رو مثلا در اینجا 30 خانه رو مد نظر میگیرم به می ترتیب. حالا من حساب بکنم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 به می ترتیب 9 10 به می ترتیب. حالا هر مقداری که شدن، من تعداد زیادتر رو نمیگم. اینمی رو میخواین به اندازه یک تیگ حاضری باشن. شما میایین در قسمت چی؟ فرمت، و ای بار از قسمت ویتش، وید یعنی ارزش، در اینجا 8 هستن، ما در اینجا مد نظر میگیریم 3. حالا با ای اختیاری هستن. به صورت پیشفرض چند بدن؟ 8.43 و شما مد نظر میگیرین 3. و از زمانی که اوکی رو بزنیم ببینین خانه ها را خردتر کردن. بازم خانه ها اگر متوجه شین یک مقداری بزرگتر هستن. ما در اینجا میایم چی کارم؟ دوباره تغییر میدم. چند؟ 2. و از زمانی که اوکی رو بزنم دقیقاً مساوی به همون علامت تیک مارک یا 2 خیلی خرد شدن. شما میتونین که در اینجا تغییراتی دوباره رو بیارین، بگوین که 2.5 به این ترتیب 2.5 و اوکی بزنین. حالا بهتر شدن. شما این یک بخش از حاضری بودن که ما اصلا نمونه از اینجا، حالا نام در اینجا درج کنین، در اینجا حاضری رو فقط تیک کنین که بعدا طریقه ایجاد کردن حاضری رو هم برای شما خود گفتم که به چه صورت هستن و چه قسمی باید حاضری رو ایجاد کنیم که تعداد حاضر بودن و غیر حاضر بودن را کاونت کنن، به ترتیب بشمارن. خب قسمت بعدی یا بخش بعدی در اینجا یک تحت عنوان آتو آتو فیت رو هایت هستن، آتو فیت کالم ویت هستن. اگر شما روی این گزینه کلیک کنین، تمام کالم ها را به اندازه متن مورد نظر اونمو قدر فیت میکنن. به مو ترتیب ببینین این خانه بزرگ هستن. در صورتی که در اینجا شما بیاین آتو فیت کالم ویت هستن، رویش کلیک کنین، به این ترتیب به اندازه از هر کدامش را به اندازه از خانگاه فیت کردن. اما اگر شما بیاین در اینجا بگوین که دیفالت ویت در اینجا شما میتونین که استفاده کنین. این را از اینجا کپی بگیرین، اگر که اوکی کنین کدام اتفاق نمیافتن. فقط دیفالت ویت یعنی ویت یا مو ارز فعلی رو نشان میدن که شما بیاین در اینجا دوباره همین بخش پست کنین و اوکی کنین. تمام خانه ها را مساوی به یک حالت یادمو حالت اورجینالش قرار دادن نمیشه. و برعکس شما قسمی که در شیت اولی بخش گزینه های هایت تغییر دادن، شما میتونید که از اینجا دوباره بگین که آتو فیت رو هایت، روی این گزینه کلیک کنین، پس در حالت اولی میارن بمیشه. قسمت بعدی یا بخش بعدی به نام ویزیبیلیتی هستن. ویزیبیلیتی یعنی قابل دید. کدام بخش ها قابل دید باشن؟ رو، کالم، شیت و می ترتیب. برعکس اپوزیت از این بخش هم دارن، یعنی برعکس از این بخش هم دارن. اگر شما یک رو رو هایت کنین، چه قسمی ان هایت کنین. اگر یک کالم هایت کنین، چه قسمی ان هایت کنین. و یک شیت اگر بخواین هایت کنین و چه قسمی از ان هایت استفاده کنین. خب این به خاطر چی هستن؟ به خاطر از هستن که شما تعدادی از کالم ها رو بخواین به صورت مخفی باشن، یعنی هایت باشن. مثلا از کالم چند از ششم تا هشتم نمیخوایم نشان بدن، شما انتخاب کنین این کالم. در قسمت رو میایین،
و از اینجا گزینه hide and unhide و روی رو کلیک کنین. ببینید در اینجا عمو خانه ها را در اینجا 4 هستن 6 شدن، در اینجا هم کالم 5 هستن کالم 10 شدن. و حال اگر بخواین این رو دوباره از هاید بکشین، یعنی از حالت پنهان شدن بکشین، چی کارین؟ از یک قسمت به این ترتیب انتخابش میکنین و فرق ندارن در اینجا هستن اینجا هستن هر قسمت هستن، ولی باید اینمی دو خانه انتخاب شون، خانه پنجم روی پنجم و روی 10. از اینجا میایین چی کارین؟ دوباره انهاید مد نظر میگین انهاید رو دوباره پس برای شما ویزیبل شدن، نمایش دادن. این از این بخش. اگر شما بخواین کالمی تحت عنوان اوورتایم نشان ندن، شما میتونین که از اینجا بیاین بررسی کنین که هاید کالم و می ترتیب کالم هاید کردن و دوباره در دقیقاً شما اگر بخواین انهایدش کنین ابتدا سلکتش کنین و بعدا از اینجا انهاید میگیرین که دوباره انهاید شد. شیت سوم را شما میتونین که هاید کنین. چه قسمی؟ من میایم در قسمت شیت و از اینجا میایم میگیم که هاید شیت. کدام شیت در اینجا یک فضا رو برای ما آورد. البته شیت واسه کلی هاید کردن دیگه نشان نداره. دوباره اگر شما چندین تا شیت داشته باشین، یک شیت دیگر داشته باشین، در اینجا دوباره این شیت هم هاید کنین به می ترتیب هاید شیت. و حال اگر انهاید شیت بگیرین به می ترتیب گزینه انهاید شیت ما در اینجا داریم. انهاید شیت بر اینجا برای شما مشخص کنین کدام شیت میخواین که انهاید کنین، مثلا شیت 3 یا شیت 4. به می ترتیب اوکی رو بزنین. به می ترتیب اونمو شیت را که قرار هستن که شما نمایش بدین برای شما دوباره در قسمت پایین در اینجا نشان میدن. خب این از این بخش. قسمت بعدی یا بخش بعدی بسیار مهم هستن که اینجا کم هستن، به نام ارگنایز شیت هستن، سازماندهی کردن یک شیت ها. و در اینجا گزینه چی هستن؟ شیت رینیم شیت هستن، موو و کپی هستن و کلر هستن که ما در این کار نداریم. ببینید ما شیت از اینجا هم میتونیم رینیم کنیم. روی شیت راست کلیک از این قسمت هم میتونیم رینیم بزنم و نامش بگذارم مثلا ریزالت حالا یا ایمپلوی، چون از این خاطر ایمپلوی حالا دیتا. ببینید من نامی از این شیت خود به نام ایمپلوی دیتا ماندیم. و حال اگر بخوایم تغییر بدیم یا یک دیزاین دیگر را شما میتونید که از اینجا قسمت کلر هم دارن رنگش به این شکل تغییر بدید. حالا این طرف کلیک کنم رنگ از تغییر کرد و اگر در روی زوباشین رنگش به مو حالت عادی میمونن، اما زمانی که از او شیت براین رنگش به مو ترتیب تغییر میکنن. من روی ازیم کلیک کرده و رینیم میزنم، نامش میگذارم حالا در این قسمت به نامی حالا شما هر چی خودتون گذاشتین، من میگذارم next data. خب انتر میزنم و دوباره اگر بخوایم رنگ بدم بریش به ترتیب یک رنگ متفاوت هم میتونم بریش اضافه کنم به ترتیب، ولی در روی خود از که باشیم رنگ زیاد واضح نشان نمیدن، ولی زمانی که از او برایم از او شیت دیگر برایم با ترتیب رنگ ها را واضح و خوبتر در اینجا برای ما نشان میدن و قابل دید هستن. قسمت دیگر را هم در اینجا گزینه تحت عنوان موو دارین، موو اور کپی شیت. اگر روی این گزینه کلیک کنید یک بخشی برای شما باز میشن. اگر شما از یک شیت خوش حالا فرمت رو جور کردین میخواین کپی بگیرین، شما میتونید از اینجا کرییت ا کپی بگیرین، تیک بزنین. اگر احیانا خودتون خواستین موو کنین، موو چی کار میکنین؟ در اینجا در حال حاضر در کجا، در شیت سوم، شیت چهارم، حالا در هر جایی که خودتون میخواستین انتقال بدین. منظورش چی هستن که اینمی شیت 5 هستن، اگر میخوایم در کجا انتقال بدیم وسط از این در اینجا میاین این انتقال میدن به ترتیب. و شما میتونید که به اساس درگ هم استفاده کنید به ترتیب، کشش کنین و کشش کنین به ترتیب. این راه دومیش هستن. و در اینجا هم شما میتونید که کپی بگیرین. یک حالت در اینجا نوشته هستن که موو اور کپی، شما کپی در اینجا انتخاب کنین از این و اوکی رو بزنین، یک کپی گرفتن مثلا شیت 5 2 و شما میتونید که رینیم بکنین این مثلا در اینجا تست همین شکل. یعنی شما از یک شیت بخواین سیم تو سیم اینفورمیشنش رو کپی بگیرین و اطلاعاتش را هم در اونجا پاس بدین. خب قسمت بعدی یا بخش بعدی که در اینجا هستن، شما زمانی که روی شیت بیاین گزینه به نام وی اس کد هستن که وی اس کد یک کاملا داستان جداگانه دارن. زمانی که رویش کلیک کنین یک صفحه جداگانه باز میشن که در اینجا صفحه ویژوال استودیو کد هستن. وی اس کد وی بی ای که معمولا میگن وی بی ای مخفف ویژوال بیسیک اپلیکیشن هستن که در قسمت بالایی هم شما میبینید ویژوال بیسیک فور اپلیکیشنز
و در اینجا هم معلومات هایی هستن که شما باید بر اساس کد ها در اینجا شما نوشته کنین و کد متفاوت دارن که ما در حال حاضر روی زی نمیپیچیم و نمیخوانیم. لذا در قسمت بعدی یا بخش بعدی تحت عنوان کلر هست، پروداکت شیت هستن که در اینجا باز میخوانیم. کلر هستن که کلر را کار کردیم و هاید و انهاید هم در اینجا بودن که ما از اینجا استفاده کردیم. قسمت بعدی یا بخش بعدی در اینجا تحت عنوان پروتکشن هستن، یعنی محافظت کردن. شما میخواین که از بعضی از قسمت ها ما میخوایم که در اینجا دیتای امپلوی دیتا رو داریم و ما میخوایم که دیتا یا کارمندهای ما فقط تنها بیتونن در اینمی محدود تغییرات بیارن، در غیر از صورت دیگه در هیچ جای تغییرات نبیارن. اما یک چیز رو یادتان باشن، اگر شما بیاین قسمت پروتکت شیت کلیک کنین و از اینجا پسورد بدین، دیگه رایش حالا هر تیگ هر کدام از اینا رو که بزنین اونها فعال میمونن. ما در اون کار ندارم در حال حاضر. پسوردش 1 2 3 ماندیم و اوکی و 1 2 3 دوباره هم مجددا اوکی. حالا در هر قسمت از یکی کلیک کنیم برای ما وارنینگ میدن، به ترتیب هشدار میدن که شما نمیتونین تایپ کنین. اما ما چی کار کنیم؟ این تمام از این بخشای مورد نظر را انتخاب کنیم، اما قسمتی که میخوایم تایپ کنیم یعنی قابلیت از داشته باشن که تایپ شون. شما در قسمت فرمت ببینید این قسمت هم غیر فعال شدن. اول ایرا ان پروتکت شیت میزنین 1 2 3 ببینید اینا فعال شدن. باز دوباره در اینجا میاین روی کدام گزینه لاک سل رو ببینید چهار اطرافش یک علامت اسکوئر رقم دارن، رویش کلیک کنین. حالا از علامت اسکوئر رقم برآمدن. حالا اگر شما بیاین پروتکت شیت کلیک کنین 1 2 3 و 1 2 3 پسورد دوباره مجددا بزنین، در اینجا شما نمیتونین بنویسین. ببینید در اینجا امکان پذیر نیستن، اما در اینجا من میایم نام درج میکنم. مثلا در اینجا بعد نظر میگیرم که حسین، پستش هم دکتر هستن و در عین حال هم سلریشی مثلا 5000 هستن یا 50000. اوورتایمش که در جلسه بعدی خود گفتیم برای شما 3 ساعت اضافه کاری کردن و توتالش هم در اینجا باید مشخص شوند به ترتیب. اما دیگه قسمت ها رو شما نمیتونین که تغییرات رویزی بیارین، فقط تنها برای شما اجازه داده شدن که در اینجا شما تغییرات را بیارین. که از قسمت فرمت و بخش پروتکشن و دوباره ان پروتکشن زمانی که شما کلیک کنین و پسورد مورد نظر را که شما درج کردین بزنین، حالا میتونین در هر قسمت تایپ کنین و بنویسین. لذا در اینجا هستن که ما بخش پروتکت کار و قسمت آخری فرمت سل هستن که شما خواندین. فرمت سل در کجا خواندین؟ قسمت جنرال در اینجا خواندین که نمبر و کرنسی و امثال از اینا رو خواندیم که در قسمت انتهایی، و قسمت الاینمنت خواندین و قسمت فونت چه قسمی و باردر و امثال از اینا تا قسمت پروتکشن. امی بخش لاک را در اینجا ما تازه برای شما توضیح دادم که در اینجا در صورتی که یک بخش تیک خود داشته باشن، در اینجا میتونین که رویش تایپ، اگر تیک نداشته باشن میتونین قسمت را تایپ کنین و اگر چهار اطرافشون هم باردر را داشته باشن شما نمیتونین تایپ کنین. که این از قسمت بخش گزینه تحت عنوان سلز که ما به صورت کامل تکمیل کردیم و فردا انشالله بخش ادیتینگ هستن و آهسته آهسته بخش های پیچیده تر و حالا یک مقدار حرفه‌ای تر از قسمت چی مایکروسافت اکسل آغاز میشن. و این هم از جلسه درسی امروز.